برای فرمت ورودی به نرم افزار HPV باید اول فایل اکسل داده هامون رو به این صورتی که میبینید مرتب میکنیم با آرایش دمار تبخیر و دلی داده هایی که گرفتیم کپیشون میکنیم و تو فایل نمونه خود PDF مربوط به نرم افزار میان به این صورت پیستش میکنیم. بعد با آخرین سطر هم یه دکمه دیلیت میزنیم تا بیاد سر جاش قرار بگیره.